मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे بیا این تو دخترم بیا خواهر جون بده من شوهر خواهر بسم الله خیلی سنگینه چی توشه؟ بفرما نونخور کم داشتیم اینا هم اضافه شدن اومدن اینا اینجا بی دلیل نیست حتما یه چیزی شده خدا رحم کنه شمیم اومدم علی حواست هست جلوی همه بهم توهین کردی وقتی بهت گفتم که ما تصمیمای اساسی رو گرفتیم و بعد میشه بگی دلیلت واقعا چیه؟ معذرت میخوام عمه جان من به تصمیمات شما همیشه احترام میذارم اما من فکر میکنم این که تو هر فیلم همش یه نفر تکراری بازی کنه مردم دیگه اینو نمیپسندن به نظرم ما باید یه استعداد و یه چهره جدید بیاریم تا برای مردم جذاب باشه علی عریبا بازیگر با استعدادیه متقاضی خیلی زیاد داره و اگه راستشو بخوایم تو موقعیت فیلم قبلی عریبا نقش خیلی بزرگی داشته علی حالا فرض کنیم من حرف تو قبول کردم این استعداد جدید رو از کجا پیدا میکنی؟ من یه چهره جدید پیدا کردم واقعا؟ از کجا تو یه شب این چهره و استعداد جدید رو پیدا کردی؟ تا دیروز که عریبا برای تکراری نبود خوبه پس من میتونم بدونم این دختر خوشبخت کدوم دختره؟ باهاش آشنا شدی؟ واقعا؟ آره دیشب مینا وای خدای من اون دختره دهاتی؟ عمه اون دهاتی نیست علی میشه بگی چت شده تو؟ اصلا فیلم به کنار من اصلا نمیخوام دور و اطرافم ببینمش نه به هیچ وجه امکان نداره عمه من تصمیممو گرفتم تو ذره ادب نداری؟ مگه چی کار کردم خانم؟ از من میپرسی که چی کار کردی؟ آب میوه من کجاست؟ خیلی وقته که گفتم شما واسه همین تو زندگیتون پیشرفت نمی کنین از صدقه سری مایه که شما دارین پول در میارین یعنی کلن چیزی نمیفهمین شما اصلا میدونین زمان چه ارزشی داره؟ من همین الان به ناهید خانم میگم که اخراجت کنه وقتی از اینجا اخراج شدی بعداً میفهمی تو اصلا لیاقت نداری اینجا کار کنی خانم روزی لسان خداست نه بنده خدا داری با من بحث میکنی؟ تو نباید اینجوری با ایشون حرف بزنی اونم مثل تو واسه نون در آوردن اومده اینجا تو اصلا میدونی داری با کی حرف میزنی؟ آره میدونم خیلی هم خوب میدونم ولی تازه فهمیدم که تو فقط توی فیلم‌ها خوبی در واقعیت که نه ظاهرت خوبه و نه باطنت تو چی میگفتی؟ که به خاطر تو پول در میاره؟ اگه اینا نباشن که فیلم امثال تو رو کی میبینه ها؟ کی ازتون امضا میگیره؟ شهرت و محبوبیت تو به خاطر همین آدم هست. بهشون احترام بذار. تو چطور جرأت میکنی به من بی احترامی کنی دختر دهاتی؟ اسم من میناه. الان این دستتو میشکنم تا در آینده نتونی دست رو کسی بلند کنی فهمیدی؟ دستمو ول کن. ول نمی‌کنم. امروز بهت نشون میدم که زوره یه بلوط چجوریه. این چه وضعیه؟ شما دارین چی کار میکنی؟ کی هستی؟ شما نمیدونین که ایشون بازیگرمون هستن؟ دختری نادون. آقای مدیر ایشون مهمون علی آقا هستن. اوه باشه خب میرم بهشون خبر بدم. ها بگو چی میگفتی؟ دست رو من بلند میکنی؟ دستمو ول کن. دستتو ول نمی‌کنم.
آبجی خیلی خوشحال شدیم که اومدین. راستی همه چی خوبه؟ منظورم اینه که اگه قبل اومدن خبر میدادین ما هم آمادگی پیدا میکردیم. غذایی چیزی؟ نه داداش ماجد، اصلا نیازی نیست. حالا که اینجا اومدیم هرچی پختین هممون دوره هم میخوریم. خودتونو به زحمت نندازین. آره زحمتی که نیست. شوهر خواهر چی شده؟ نگران به نظر میرسی. همه چی خوبه؟ همه چی رو به راست؟ این همون حسناست نه؟ راستی مینا کجاست؟ نکنه اونو اونجا تنها گذاشتین اومدین؟ داداش ماجد، آبجی شمیم کجاست؟ این ورا نمیبینمش. کجا میخواد باشه؟ همین جاهاست. نگران نباش، مشکلی نیست. رفته براتون غذای چیزی حاضر کنه. الان میرم ببینم کجاست. شایسته جان، تا کی میخوای واقعیت رو پنهون کنی؟ این حرفا رو نمیشه پنهون کرد. پس چی کار کنی؟ چی کار کنی؟ اینا آخرین پناهمونن. میخوای در خونش رو برومون ببنده؟ محض رضای خدا ساکت باشی. پسر عموم برادر تنیم نیست. اگه واقعیت رو بفهمه ما رو از خونش بیرون میندازه. بعد کجا بریم ما؟ آخه بگو تو این شهر کجا بریم؟ کجا بریم ما؟ هر جایی که تقدیر ببره همونجا میریم. این همه درد تا الان کشیدیم، دیگه از این که بیشتر نیست. محض رضای خدا ساکت باش. تو عقلتو از دست دادی مگه نه؟ علی میشه بگی چت شده؟ تو اون دختره غریبه رو آوردی تو خونمون. من هیچی نگفتم تا اینجا. باشه مشکلی نیست. حالا میگی باید نقش بازیگر اولمون رو بهش بدیم؟ نه چطور میتونیم این همه پول واسه یه تازه کار خرج کنیم؟ نه اصلا. و اونم یه دختری که حتی نمیتونه درست اردو حرف بزنه. عمه من این همه چهره جدید تو این کار معرفی کردم. اینم من دارم بهت میگم. تو مینا همه اون چیزایی هست که تو یه بازیگر باید باشه. مینا یه جواهره. من بهت ثابت میکنم که اون همون کسیه که دنبالشی. لطفاً به من اعتماد کنید و بهش یه فرصت بدید تا خودشو نشون بده. علی، طلای بدل هیچ وقت اصل نمیشه. و آره آتشم جلا داره، اما همه چی رو میسوزونه و از بین میبره. عمه حداقل یه بار بهش فرصت بده. من بهش قول دادم و حتما این فرصت رو بهش میدم. خیلی خوب. اگه تصمیمتو گرفتی دیگه چرا از من داری میپرسی؟ عمه لطفاً خواهش میکنم. علی باشه من قبول میکنم، ولی سرمایه گذارا رو چجوری قانع کنیم؟ چی بهشون بگیم؟ شما به اونا فکر نکنید، من قانعشون میکنم. شما قبول کنید، بقیه‌اش با من. خواهش میکنم. فقط یه بار. به خاطر من فقط یه بار ازش امتحان بگیرید. لطفاً. اگه اون وقت قبول نشد چی؟ بعدش هر کیو شما بگین همون میشه بازیگر فیلممون. من بهتون قول میدم. بله بفرمایید. آقای مدیر من بهتون نگفتم کسی مزاحممون نشه؟ جلسه مهمی داریم. خیلی معذرت میخوام آقا، متاسفانه یه مشکلی پیش اومده. این چه مشکلیه که به خاطرش نمیتونی چند دقیقه منتظر باشی؟ بیرون دعوا شده آقا. دعوا؟ کی؟ اون خانومی که با علی آقا اومدن با عریبا دعواشون شده. من تلاش کردم جداشون کنم، اما باید شما تشریف بیارین. این دختریه که داشتی ازش تعریف میکردی؟ دستمو ول کن. ول نمی‌کنم. امروز بهت ادب و تربیت یاد میدم. رو مظلوم دست بلند می‌کنی ها؟ ببینم داری چی کار میکنی مینا؟ دیوونه شدی؟
من واقعا از تو انتظار این رفتار رو نداشتم. از تو بعید بود. چی کار کردی؟ ببینین این دختره احمق چی کار کرد. داشت دستامو میشکوند. بگو ببینم تو اینجا چی کار میکنی؟ با من اومده. اما چرا؟ اینجا شرکتمونه، کاروانسرا نیست که. یکی این چیزا رو ببینه چی فکر میکنه؟ تو خونه نمایشتون بس نبود؟ حالا ورش داشتی آوردیش اینجا؟ عمه من بهت گفتم که. و منم بهت گفتم که واسه یه دختر دهاتی یه قرونم خرج نمی کنم. ما واسه خودمون اسم و رسمی داریم. واسه یه همچین دختری نمیتونم اعتبارمون رو از بین ببرم. با تمام احترامی که برات قائلم عمه جان، ولی من تصمیممو گرفتم. حالا راضی هستین یا نه خودتون میدونید. پس چه بخواین چه نخواین من این فرصت رو به مینا میدم. بریم مینا. خانم این دختری کی بود که به خاطرش علی آقا باهاتون اینجوری حرف زد؟ خانم شما بهم قول داده بودین که تو این فیلم من نقش اولم. حالا نمیتونین قولتون رو فراموش کنین. ریوا اینطور که معلومه فکر نکنم این بار بتونی این کارو بگیری. شمیم کجا موندی؟ شایسته سراغتون میگرفت. اومدی اینجا یه جوری حرف میزنی فکر میکنی من اینجا نوکرشونم. خوبه آروم میشنون، مهمونن. این مهمونای ناخونده کی میخوان برگردن؟ اونجوری که اونا وسایلشون آوردن فکر نکنم رفتنی باشن. این چه حرفیه که میزنی؟ ممکنه بشنون. خب بذار بشنون. اون دخترمو تو اونجوری که گریه میکرد معلوم بود وضعیتشون خوب نیست. از من میشنوی بهتره بری بهشون بگی که وضعیت تو هم چندان خوب نیست. ازت انتظاری نداشته باشن. حالا چرا وایسادی؟ ببین به من گوش بده. اول این که بیشتر از 2 روز حق ندارن اینجا بمونن. ثانیاً 1 قرونم بهشون نمیدی. متوجه شدی؟ چی میگه تو؟ شایسته دخترامون اونجا یه آبجی منه. ماجد آبجی تنید که نیست. ول کنی نسبت‌های الکی پلکیو. اول باید به فکر زن و بچت باشی. بهت گفته باشم دستشونو میگیرم پرتشون میکنم بیرون. بس دیگه. خب مگه بیچاره‌ها چی گفتن که اینجوری عصبی شدی؟ الان زودتر شایی چیزی بیار. نمیدونم بیچاره‌ها از کی تو راه بودن. نمیدونم چیزی خوردن یا نه. پاشو زود باش، پاشو بیا دیگه. تو دنیا به فکر همه چی هستی جز من. به جای چای کوف بخورن. الینا من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد. همون بهتر که زودتر تموم بشه. من عمدن باهاش دعوا نکردم. اون بابدار چیه؟ خیلی بد رفتار کرد. بیچاره خیلی ناراحت شده بود آخه. مگه من الان به تو چیزی گفتم؟ نگران همینم. میدونم ناراحت شدی اما وقتی ظلم میبینم نمیتونم ساکت باشم. نظرت چیه به جای بازیگر شدن مدافع حقوق بشر بشی؟ ها؟ هیچی. حالا بریم. که بازیگر معروف رافع خانه نه؟ آره خودشه. خدای من قلبم داره میاد تو دهنم. رافع خان جلومه. وای اون داره میاد سمت ما. داره میاد. چی شده مگه؟ چطوری آقا؟ سلام، تو چطوری؟ این روزا تو فضای مجازی خیلی معروف شدی. همه اینا به خاطر شماست. این چه حرفیه؟ این میناست، بازیگر فیلم بعدیمون. سلام.
مینا وای ببینم چی چت شد؟ شد یهو آب بده. مینا آبجی نگفتین برای چی تصمیم گرفتین پاشین بیاین اینجا؟ شمیم، این چه حرفیه که میزنی؟ اینجا خونه خودشونه. هر وقت خواستن میتونن بیان، میتونن برن. تو ساکت باشی بهتره. دارم حرف میزنم خب؟ داداش ماجد، ما خیلی به کمکتون نیاز داریم. کمک؟ بله آبجی، شما امر کنین. داداش اون شورا خونه و زمینا رو ازمون گرفت، ما رو از اونجا بیرون کرد. خب حالا؟ شمیم، مگه چه اتفاقی افتاده ها؟ شوهر خواهر تو اون محله که همه به شما خیلی احترام میذاشتن. احترام؟ وقتی دختر خودم احترامی به هم نذاشت، از دیگران چه انتظاری داری؟ شما دارین چی میگی؟ اوه، حالا فهمیدم که چرا مینا خانم باهاتون نیومده. آبجی قضیه چیه؟ مینا چه شده؟ یه چیزی بگین. مینامون از خود فرار کرد، رفت. رفت. چایتون یخ کرد. مینا چت شده؟ چی شده یهو؟ شما حالتون خوبه؟ برای اولین بار آقای رافع خان رو به روم دیدم. دیگه نفهمیدم رویاست یا واقعیت. شما جذابتر از اونی هستین که تو تلویزیون دیده میشین. ممنون، خیلی ممنون. بهتره بریم یه چایی بخوریم؟ خیلی ممنون. باشه برای یه وقت دیگه. باشه، هر جور راحتین. میبینم بریم. بیا بریم. بریم. چند روز شد ویکی، هنوز نیومدی دیدنم. منو فراموش کردی؟ فراموشونی میشه که تو ذهنت باشه، اونی که تو دلته قلبت واسش میتپه. دلیلی واسه فراموش کردن تو نیست. همین حرفاته که منو عاشقت کرده. ولی من گول حرفاتو نمیخورم. امشب باید بیای دیدنم. فقط رحم کن بانو. کافیه دستور بدی، 3 سوته حاضر میشم. یعنی چی؟ منظورم اینه که دارم میام خونتون. منتظر باش. واقعا؟ آره. تو هم زود آماده شو و بیا بیرون. باشه فعلا. انی داری جایی میری؟ آره، دوستم داره میاد. کدوم دوستت؟ بازجویی تو بعدن بکن، الان باید برم. باشه، آروم باشه. میخواستم بپرسم علی اومده یا نه. من چه میدونم؟ از این به بعد بدون لطفاً. من چند بار بهت بگم مامان، من هیچ علاقه‌ای به علی ندارم. اینکه اون کجا میره، چی کار میکنه، به من ربطی نداره. حالا بذار برم، دوستم داره میاد. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
بس دیگه، انقدر عصبی نباش. عصبانی نباشم چیکار کنم؟ تو به من بگو چرا بدون این که به من بگی به اینا اجازه دادی اینجا بمونن؟ پس من اینجا چیکارم؟ پس باید چیکار میکردم؟ اونا انقدر ناراحتن که نمیدونم چجوری بهشون بگم از اینجا باید برن. مگه خونمون کاروان سراست؟ هر کی دلش خواست بیاد واسه خودش اتراق کنه؟ شمیم کمی مهربون باش. اونا فامیلمونن، خیلی ناراحتن. فعلا هم جایی برای رفتن ندارن. بیچاره ها آخه با این شرایط کجا برن؟ هر جا برن اصلاً به من ربطی نداره. دارم بهت میگم بیشتر از 1-2 روز نمیتونم تحملشون کنم. اما اگر نداره ماجد. اگه خیلی دلت براشون میسوزه وسایلتو جمع کن باهاشون برو. آقا ماجد من تو این خونه نونخور اضافه نمیخوام، خودت هم اضافی. باشه نگران نباش. من خودم با آبجی حرف میزنم. اگه قرار باشه بهمون اجاره بدن چی؟ آره الان شد یه حرف حسابی، اما بدون اجاره فکرشم نکن. باشه. امشب انقدر خوشحالم که نمیتونم بگم. چرا؟ میپرسی چرا؟ امروز من رافع خانم ملاقات کردم. البته باهاش دستم دادم. کاش حسنا میدید، خیلی خوشحال میشد. حسنا کیه؟ دخترم هم... نه حسنا آبجیمه. و دیگه کی هستن تو خونه؟ وقتی خونه ای نیست چرا باید در مورد خانواده بگم؟ مگه چی شده؟ نمیخوای به من بگی؟ ببین امشب نمیخوام ناراحت بشم. شاید از خوشحالی زیاد خوابم نبره. وای رافع خان چقدر جذابه، درست مثل تو فیلماشه. چقدرم خوش برخورده مگه نه؟ دیگه موضوعی نیست که بگی. چرا؟ نکنه خوشت نیومد؟ رافع خان خیلی بازیگر معروف و بزرگیه. یه فیلمش هم نیست که من ندیده باشم. همه فیلماشو دیدم. میدونی من چیم؟ چی میگن بهش؟ فن. من طرفدارشم. وای من طرفدار رافع خانم. قبل از اومدنت بهم میگفتی. سورپرایزو که کسی نمیگه. سورپرایزم چطور بود؟ خیلی عالی. اینم تقدیم به تو. زیباترین گل واسه زیباترین دختر. خیلی قشنگن. ممنونم. تعارفم نمی‌کنی بیام تو؟ اوه فراموش کردم. بیا با مامان آشنات کنم. الان؟ بالاخره که باید ازش خواستگاریم کنی. الان؟ ترسیدی؟ فعلا فقط آشنا شو. بریم. نانی این وقت شب اینجا چی کار میکنی؟ علی ایشون دوستمه، ویکی، یعنی وقار احمد. بریم داخل ویکی. نه اینی فکر کنم دیگه باید برم. خیلی دیرم شده. دیر نیست، چای نخورده که نمیشه بریم. نانی لطفاً دوستتو دعوت کن بیاد داخل. بریم. तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला باز چی شده؟ باید به علی در مورد ویکی بگم. به چی فکر میکنی؟ هیچی. تو این پسره رو میشناسی؟ نه اما اینی گفت که دوستشه. چطور میگه؟ تو میشناسیش؟ نه
کجا بشناسم؟ خب منم همینو میگم. بریم. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. من دیگه اصلا نمیدونم چی بگم، چی کار کنم. این از لطف داداش ماجدم که کمکمون کرد، اون از فامیلای تو که هیچ کدوم کمکمون نکردن. اما من که فکر نمی کنم زن داداشت راضی باشه. گوش کن ببین چی میگم. حق نداری چیزی به داداش و زن داداشم بگی، نبینم یه بار دیگه بهشون تهمت بزنی. ما مدیونشونی، بهمون خونه دادن، غذا دادن. حرف میزنه. اگه این کارو نمی کردن ما کجا می رفتیم؟ ای کاش می مردیم. مرگ بهتر از این زندگی با ذلته. داداش ماجد خوش اومدی. داداش ماجد خیلی ممنون، شما به همون پناه دادین. این لطفتون رو هیچ وقت فراموش نمی کنم. خواهش میکنم آبجی، اما اوضاع منم همچین تعریفی نداره. ماجد چرا رک با خواهرت حرف نمیزنی؟ بهش بگو تو یه کارگر ساده ای. زندگیمون به زور میچرخه. این آبجیته. این درک نکنه کی میخواد درک کنه؟ ببین آبجی، من بهت رک میگم، گوش کن. داستان از این قراره که اوضاع زندگیمون اونقدر خرابه که به سختی روزگار ما 4 نفر میگذره. از طرفی رسیدگی به شما هم غیر ممکنه. حالا بازم اگه میخواین بمونین باید اجارتون رو بدین. اجاره؟ اما اگه تو شمیم دارم حرف میزنم دیگه. ماجد، من هم تو رو میشناسم هم اون طرز حرف زدن تو. بذار من حرف بزنم. ببین آبجی، من رک حرف میزنم. بهتونم گفتم اگه میخواین اینجا بمونید باید اجاره بدید، وگرنه باید برید جای دیگه. و سلام. پاشو ببینم مگه فردا نمیخوای بری شرکت؟ خب آبجی، شب بخیر. شب بخیر. ماجد دارم میام. اومدم. بشین. مینا، کجا میری؟ میخوام برم تو اتاقم. حالا چه عجله‌ایه؟ بیا بشین چای بخوریم. انی، لطف میکنی چای بیاری؟ الان میارم. خب ویکی، چه کارا میکنی؟ عکاسی میکنم. عکاسی صحنه. خوبه؟ ببخشید، متاسفم باید اینو جواب بدم. الو؟ بله میشنوم. تو اینجا چی کار میکنی؟ قبل از اینکه از من بپرسی یه چیزی رو به یاد داشته باش. اگه من دهنم رو وا کنم تو رو با لگد از اینجا پرت میکنن بیرون. من یا تو رو؟ اینی منو خیلی دوست داره و به هم اعتماد داره، ولی تو یه دختر بیچاره فراری هستی. اون دهنتو ببند. یادم رفته بود که توی رگات خون بلوچه. میخوای به اون نامزدت بگم که اینجایی؟ شنیدم که اونجا خیلی قدرت داره.
بهتره که فقط دهنتو ببندی. به صلاحته که هرچه زودتر از اینجا بری، وگرنه منو که میشناسی میدونی چه کارایی از دستم برمیاد. اینجا چه خبره؟ نمیدونم. حالا این کی هست؟ نمیدونم. علی با خودش آورده. تو بشین قهوه بخور، از اون مورد علاقته. خیلی عالی. خوشت اومد؟ آره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. برای اولین بار آقای رافع خان رو به روم دیدم. دیگه نفهمیدم رویاست یا واقعیت. شما جذابتر از اونی هستین که تو تلویزیون دیده میشین. ممنون، خیلی ممنون. من چیم شده؟ چرا از حرف زدن مینا با رافع عصبانی شدم؟ چرا اینقدر رو مینا حساس شدم؟ نکنه داره ازش خوشم میاد. چه مرگم شده واقعا؟ امنه میگفتین من میومدم پیشتون. تا کجا وقتشو داری دیگه که خودت دیدن عمت بیای؟ امه چرا اینجوری میگی؟ نمیدونم علی، چرا فکر میکنم که داری ازم دور میشی. چه ربطی داره؟ چرا اینطوری فکر میکنی؟ خودت بگو، تا امروز شده بود رو حرفم حرف بزنی علی؟ امه جان شده تا حالا من رو حرف شما حرف بزنم؟ پس چرا امروز اون کارو کردی؟ به خاطر اون دختره پیش همه به هم توهین کردی. امه داری اشتباه میکنی. من نمیخوام ناراحتت کنم، اما در مورد مینا چرا اینقدر داری کشش میدی؟ امه من خیلی دوستت دارم. چطور میتونم بهت توهین کنم؟ امه تو که میدونی من هیچ وقت اشتباه نمی کنم و ازت خواهش میکنم فقط یه بار بهش اعتماد کنی. اگر پشیمون شدید هر چی شما بگید باشه؟ عمه جان ازتون خواهش میکنم به خاطر من بگو باشه. خیلی خوب، فقط یه شانس. عالی. حالا دیگه عاشقتم. بریم بخیر. کجا واسه خودت الکی میچرخی؟ تو که کسی رو نمیشناسی بهت کار بده. کجا میری؟ چرا خودتو آواره میکنی؟ وقتی تو تقدیرمون آوارگی هست دیگه نمیتونیم عوضش کنیم، مگه نه؟ آبجی مامانم میگفت وقتی مرد خونه دنبال کار میره اصلا نباید جلوشه بگیری، باید بذاری بره. من فکر میکنم شوهر خواهرم دیگه از خونه نشستن خسته شده. خب شایسته، من دارم میرم. دایی جان کجا میرین؟ ببین کی هم دردی میکنه. این دوتا نمیخوان که این مرد کار کنه. دایی جون حالت خوب به نظر نمیرسه، منم باهات میام. من هیچیم نمیشه. تو به من فکر نکن دخترم.
مواظب زنداییت باش. منم زود برمیگردم. کجا میری؟ فقط دعا کنید کار پیدا کنم. فعلا خداحافظ. خداحافظ. تو چرا نمیفهمی؟ خداحافظ. چه شده؟ دایی جون. خدای من چی شده؟ اینم از کار کردنش. دایی دایی حالتون خوبه؟ چی شده؟ دایی جون. براش آب بیار. چی شد؟ بذار ببینم. چی شده؟ بریم براش آب بیارین. ای خدا چی شده؟ آب بیار. عبدالمجید زود باش آب بیار. چی شده؟ بلند شو عبدالمجید پاشو بیار آب بهش بده بخوره. دایی جان. مینا؟ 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 احسان؟ احسان؟ بله آقا. مینا خانم کجا؟ ایشون صبح زود رفتن. رفت؟ کجا؟ نمیدونم آقا. Hello, goodbye. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.